سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش آمدین. ما در این کانال قصد داریم با شنیدن سرگذشت‌های واقعی دوستانمان از زندگی آنها تجربه بیاموزیم. اگر شما عزیزانم به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین. سرگذشت امروز از طرف دوست عزیزمون یلدا جون فرستاده شده. یلدا جون متولد سال 62 و 42 ساله هستن. ایشون گفتن من از یه خانواده پر جمعیت هستم. ما 6 تا بچه بودیم که با پدر و مادرمون 8 نفر بودیم. من بچه سوم خانواده هستم. زمانی که من خیلی کوچیک بودم و سن و سالی نداشتم، پدرم رو از طرف جهاد اعزام کرده بودم برای ساخت و ساز تو مناطق جنگ زده. پدرم با یه سری از افراد دیگه رفته بودن به سردشت. اونجا که قبلا دشمن بمب شیمیایی زده بود، وقتی که اونجا داشتن کار میکردن، مواد شیمیایی که هنوز داخل خاک باقی مونده بود و وارد بدنشون میشه و خودشون متوجه نمیشن. 2-3 ماهی که از برگشت پدرم گذشت، وقتی که مادرم دید حال و روز خوبی نداره، پدرم رو برد دکتر و وقتی که آزمایش دادن، دکتر گفته بود این مواد شیمیایی هنوز داخل خاک بوده و وارد بدنشون شده. 2 ماه تموم پدرم میرفت دکتر رو معالجه میکرد، ولی هیچ فایده ای نداشت که بعد از 2 ماه ما پدرمون رو از دست دادمون و پدرمون از بین ما رفت. چون از طرف جهاد اعزامشون کرده بودن، به مادرم گفته بودن شما میتونین تحت نظر بنیاد شهید قرار بگیرین، ولی مادرم یه زن خیلی مغرور بود که قبول نکرد و گفت من نون بچه‌هامو نمیزنم تو خونه پدرشونو بدم بخورن. خودم کار میکنم و زحمت میکشم و هر طوری بتونم بزرگشون میکنم. مادر من میرفت سر کار. هیچ کس حق نداشت برای ما دلسوزی کنه و کمکمون کنه و کوچکترین چیزی از کسی قبول نمیکرد. مثلا اگر گاهی عمویی عمه‌ای می اومد خونمون و برای ما یکم تنقلات میخرید، اگر خودش خونه بود که نمیذاش ما دست به اون خوراکی ها بزنیم و همون لحظه پسشون میداد. اگرم که خونه نبود و می اومد میدید که ما خوراکی ها رو خوردیم، پولش رو حساب میکرد و میبرد بهشون پرداخت میکرد. به هم گفته بود هیچ کس حق نداره برای بچه های من دلسوزی و ترحم کنه. مادرم چون خیلی مغرور بود، مجبور بود خودش خیلی زحمت بکشه و ما رو بزرگ کنه. اون زمانی که هنوز پدرم زنده بود و فوت نکرده بود، یکی از خواهرام ازدواج کرده بود و رفته بود سر خونه و زندگیش. دیگه زمانی بود که برادر بزرگمم زمان سربازیش بود. برادرم رفت خدمت سربازی و من اون زمانا دیگه 15 سالم شده بود. یادمه یه روز که داشتم تو حیاطمون با بچه های همسایمون بازی میکردم، همینطور که داشتیم با بچه ها بازی میکردیم، دیدم مادرم از سر کار برگشت خونه. همیشه دیرتر میومد، ولی اون روز زودتر اومده بود. وقتی که اومد به بچه ها گفت بچه ها برین خونه هاتون، ما امشب مهمون داریم. بچه ها رو همه رو فرستاد رفتن. به منم گفت پاشو یلدا، پاشو برو یه دوش بگیر، لباس خوباتم بپوش، شب مهمون داریم. من خیلی خوشحال شدم، چون خیلی با کسی رفت آمد نداشتیم. هر موقع میخواست مهمون بیاد خونمون خیلی خوشحال میشدم. باز و قشق رفتم حموم و یه دوش گرفتم و بعدم یه پیرهن قرمز قشنگ داشتم که اونو پوشیدم و آماده شدم. ولی تعجب کردم، چون مامان فقط به من گفته بود دوش بگیرم و لباس تمیز بپوشم. به بچه‌های دیگه نگفته بود که لباس خوب بپوشم. چند ساعتی که گذشت مهمونا اومدن. یه سری مهمونا بودن که من هیچ کدومشون رو نمیشناختم. فقط عمو و زنمون بودن و یکی از همسایه ها که آقا و خانم همسایه اومدن و نشستن و صحبت کردن. مادرم منو صدا کرد که برم تو اتاق. منم داشتم تو حیاط با خودم با چند تا سنگ بازی میکردم. وقتی که مادرم صدام کرد، همونطور با همون سنگایی که تو دستم بود رفتم تو اتاق.
رفتم یه گوشه نشستم و دیدم دارن حرفای بزرگونه میزنن که اصلا نه متوجه میشدم و نه به دردم میخورد. همینطور تو عالم بچگی با همون سنگایی تو دستم شروع کردم به بازی کردن. یه دفعه دیدم همگی صلوات فرستادن و بعدم چند نفرشون اومدن و منو بوسیدن و به هم تبریک گفتن. من همونطور هاج و واج مونده بودم ولی حرفی نمی زدم. بعد از اینکه صلوات فرستادن چند دقیقه دیگه نشستن و بعد رفتن. وقتی که مهمونا رفتن مادرم گفت یلدا فهمیدی این مراسم برای چی بود؟ این مراسم خواستگاریت بود. تو قرار ازدواج کنی. اون آقایی که این طرف اتاق نشسته بود و موهاش جوگندمی بود قرار شوهرت بشه. من با حرفای مادرم جا خوردم. پیش خودم میگفتم مادرم داره چی میگه؟ مراسم خواستگاری؟ بعدم یاد اون مردی میافتادم که مادرم آدرسش رو میداد. یادم افتاد وقتی که نشسته بود هر موقع که به طرفش نگاه میکردم و میدیدم داره نگاه میکنه حالم بد میشد و میترسیدم ازش، چون یه مرد لاغر استخونی بود که پشت کمرش هم قوز در آورده بود. به مادرم گفتم مامان چی میگی؟ این آقا که از بابام بزرگتر بود. مادرم گفت اشکالی نداره عزیزم، در عوض اینقدر وضع مالیش خوبه که چند تا کارخونه داره، خونه بزرگ داره، میبرت تهران و خوشبخت میشی. بعدم دیدی که سنش زیاده، چند سالی که تحمل کنی و باهاش زندگی کنی خیلی زود میفته و میمیره. تو بعدها به آسایش و رفاه میرسی و با رفاه زندگی میکنی. من که بعدت رو نمیخوام، حرف منو گوش کن و برو خوشبخت میشی. همینطور که مادرم این حرفا رو میزد گوش میکردم، ولی هیچ مدل نمیتونستم حرفای مادرم رو قبول کنم. انقدر سنم کم بود که هیچی عقلم نمیرسید. حتی از زندگی زناشویی هیچی نمیفهمیدم. مادرم که میدونست هیچی بلد نیستم یکم برام از رابطه زناشویی بین زن و مرد حرف زد که بفهمم باید چی کار کنم، که برعکسش من با شنیدن حرفای مادرم به قدری ترسیدم و حالم بد شد که یاد اون آقا میافتادم که چقدر ازش بدم میومد. از استرس و ناراحتی یه هفته تموم تب کردم و افتادم تو رخت خواب. خانواده پدرم که از اخلاق و رفتار مادرم خوب میدونستن که نباید تو کاراش دخالت کنن هیچ حرف و نظری ندادن. من متولد سال 62 بودم و اون آقا متولد سال 66. اون زمان کلن با حالا فرق میکرد. کلن دخترها و پسرها حق هیچ نظری رو نداشتن و حق نداشتن تو هیچ کاری نظر بدن. باید گوش به فرمان خانواده هاشون میموندن. مادرم اون موقع با اون آقا قرار گذاشت و یه روز اومدن خونمون برای مراسم عقد. بعدم عاقد رو بردن و یه عقد خیلی معمولی تو خونمون خوندن. نه لباس عروس تن من کردن، نه حتی آرایشگاه منو بردن. فقط یه حلقه برام خرید و آورد و منو عقد کرد. به مادرم من گفته بود که مراسم اصلی تو تهرانه. ما اینجا کسی رو نداریم و همه فامیلمون تهرانن. مراسم اصلی رو تهران میگیریم. دوبار خرج بی خود نمی کنیم. شما هم تشریف بیارید. ولی خوب میدونست که مادرم سر کار میره و براش مقدور نیست که با 4-5 تا بچه ریز و درشت بره تهران و توی یه مراسم چند ساعته اوقات فراغت داشته باشه. ولی خب اینم گفته بود که خیال مادرم رو راحت کنه. اون روز تو مراسم عقدم مادرم برام کادو طلا گرفته بود. خواهر بزرگم هم همینطور. عقد کردیم و وقتی که عقدم تموم شد، وقتی که داشتم میرفتم تهران، مادرم صدام کرد و گفت ببین با لباس سفید میری و با کفن برمیگردی. یه موقع نری و بهونه گیری کنی که آی این مرد پیره، آی من ازش میترسم و یه سری از این حرفا بزنی. برو بچسب زندگی تو کن. یه موقع فکر نکنی اگه بیای اینجا من حمایتت میکنم. برو دنبال زندگی. منم هیچ حرفی نزدم و به همراه اون آقا
به راه افتادم. توی راه به هم گفت ببین من الان میبرمت تو کارخونه، همون کارخونه‌ای که خودم کار میکنم. 3-4 روز بعد برات خونه میگیرم. منم چون ازش میترسیدم گفتم باشه. بعدم منو برد به یه شهرک صنعتی که همه اونجا کارخونه بود. یه سره رفتیم تو محوطه همون کارخونه که خودش کار میکرد. یه محوطه‌ای بود که یه اتاق 12 متری کنارش بود که اتاق نگهبانی اون کارخونه بود. یه موکت کف اونجا پهن بود. یه قسمتش هم مثلا آشپزخونه بود که فقط یه دستشویی داشت. هیچ چیز دیگه ای تو اون اتاق نبود. حتی سرویس بهداشتیش هم تو حیاط و با کارگران مشترک بود. اون روز منو مستقیم برد اونجا و گفت 3-4 روز دیگه برات خونه میگیرم. چند روزی که گذشت من متوجه شدم که این آقا هرچی به مادرم گفته همش دروغ بوده. ما هم که به خاطر اخلاق مادرم کسی رو نداشتیم که بفرستیم تحقیقات که ببینیم حرفاش تا چه حد راست یا دروغه. بعد از چند روز فهمیدم این آقا خودش تو همون کارخونه کار میکنه و کارگره. اونم چه کارگری؟ مسئول فنی اون کارخونه بود. فقط برای کلاس اون کارخونه که بخوان بگن این کارخونه مسئول فنی داره، فقط هر چند وقت یه بار میرفت یه مهر میزد که مهر مسئول فنی بود. اونا می اتاق رو بهش داده بودن. هر ماه هم یه پول خیلی کم در حد این که هر وقت احتیاج داشت یه مقدار بهش میدادن. اینم شغل و درآمدش بود. یه چند روز که گذشت یه روز بهم گفت اگر که تو قبول کنی که دست به دستم بدی و کار کنی خیلی زود پیشرفت میکنیم و زندگیمون خوب میشه. میتونیم یه خونه بخریم و راحت زندگی کنیم. منم گفتم باشه، من حرفی ندارم، کار میکنم. گفت هر کاری بهت بگم انجام میدی؟ گفتم آخه چه کاری؟ در توان من هست؟ من سنی ندارم، اصلا منو تو تولیدیاشون راه میدن. گفت چی میگی دختر؟ تولیدی چیه؟ یه کاریه که فقط تو باید بری سر خیابون وایسی، ماشینا میان سوارت میکنن و میبرنت. بعدش هم باهاشون میری و هر کاری که بهت گفتن رو براشون انجام میدی. اونام خیلی راحت یه پول خیلی خوبی بهت میدن. وقتی که این حرفا رو زد همون موقع متوجه شدم که منظورش چیه و ازم چه کاری میخواد. انقدر ناراحت شدم و جیغ و داد کردم که حالم بد شد. اونم وقتی دید دارم سر و صدا میکنم منو گرفت به باد کتک. از اون روز به بعد دیگه هر روز این شده بود کار هر روزمون. هر روز می اومد و این پیشنهاد رو به من میداد. هر روزم من گریه و جیغ و داد میکردم. هر روزم ازش کتک میخوردم. فکر میکردم که چی کار کنم، پیش کی برم. مادرم که موقع اومدن اون حرفو به هم زد که با لباس سفید میری و با کفن برمیگردی و من حمایتت نمی کنم. تازه برم چی بگم؟ برم بگم این پیشنهاد رو به من داده؟ برم به برادرم چی بگم؟ برادرم اون زمان که من عقد کرده بودم خدمت بود. شاید اگر بود اصلا اجازه نمیداد که مادرم منو به این مرد بده، چون مادرم هم ازش حرف شنوی داشت. شاید کلا زندگیم تغییر میکرد. ولی خب شانس من اون زمان برادرم نبود. با خودم میگفتم برم به خانوادم بگم چی میشه، ولی خب میدونستم راهی که برای برگشت ندارم. باور کنید هر شب موهامو میگرفت و منو به زمین میکشید و مینداخت توی خیابون. اونجام همش کارخونه بود، تاریک و خیلی ترسناک. هیچ خانواده‌ای اونجا زندگی نمیکرد. تنها زنی که اونجا زندگی میکرد من بودم. توی این مدت متوجه شدم که من زن سوم این آقا هستم. این آقا یه زن و 2 بچه داشته که چند سالی که زندگی کرده زنش ازش جدا شده بود.
بعد از اون رفته بود و زن دوم گرفته بود که اونم یه مدت خیلی کوتاهی باهاش بوده و خیلی زود ازش جدا میشه که بعدها متوجه شدم که تو برگه درخواست طلاقشون نوشته بودن که این مرد ازشون درخواست کارهای نامشروع داشته که فهمیدم اونام به خاطر همین موضوع ازش جدا شده بودن. البته هر دوی اونا یه مدت که به حرفاش گوش داده بودن و باهاش زندگی کرده بودن خسته شده بودن و رفته بودن، ولی خب من از همون اول گوش به حرفاش ندادم. من چون پدرم مرد زحمت کشی بود و نون حلال به ما داده بود حیا داشتم و اهل این کارها نبودم. مادرم هم که این همه سختی کشید و تلاش کرد ولی قبول نکرد که حتی سر سفره ما نونی باشه که از بنیاد شهید گرفته باشیم و حقوقی باشه که به خاطر خون پدرم باشه. به خاطر همین هر چی کتکم زد قبول نکردم، تا اینکه یه روز دیدم هیچ مدل نمیتونم از پسش بر بیام. راهی هم که برا برگشت به خونه مادرم اینا ندارم. رفتم سراغ قرصاش که خودم از این زندگی راحت کنم. صبح اون روز رفتم یه مشت از قرصاش برداشتم و ریختم کف دستم و یه مشت از اونا رو خوردم. بعد از نیم ساعت دیدم تمام تنم انگار زردچوبه پاچیدن. تمام بدنم زرد شده بود. بعد از اونم دیگه چیزی نفهمیدم. چشمامو که باز کردم دیدم روی تخت تو بیمارستان دراز کشیدم. دورم پر از پرستار و دارن اسممو میپرسن. خیلی بریده چون زبونم گیر نداشت از پرستار کنار تختم پرسیدم خانم ساعت چنده؟ گفت ساعت 7 غروبه. من ساعت 10 صبح قرصا رو خورده بودم. گفتم وای خانم، یعنی من 7 ساعته که بیهوشم؟ پرستار گفت 7 ساعت؟ چی میگی عزیزم؟ تو 5 روزه که اینجا و بیهوشی. من اون موقع متوجه شدم که با خوردن اون یه مشت قرص 5 روز بیهوش بودم که حتی دکترام ازم قطع امید کرده بودن، ولی خب خدا خواست و دوباره به هوش اومده بودم. مجبور بودم دوباره برگردم به اون اتاق تو کارخونه، ولی خب چون دیده بود که من به تنگ اومدم و این کار رو نکردم و اگر هر بلایی سرم می اومد خونم می افتاد گردنش، دیگه این پیشنهاد رو به هم نمیداد. هر روز سر هر چیزه با خود و بی خودی ازم بهونه می گرفت و فقط کتکم می زد. دیگه مطمئن شده بود که هیچ مدل نمیتونه منو راضی کنه که اون کار رو انجام بدم. چون که دید واقعا تا پای مرگ رفتم و اون کار رو قبول نکردم. چند هفته‌ای که از اون جریان گذشت کم کم هر روز صبح که بیدار می شدم سرگیجه و حالت تهوع داشتم که بعد از چند روز متوجه شدم که متاسفانه باردارم. من بارداریمو تا 7 ماه بهش نگفتم و ازش پنهان کردم، ولی هر روز یه کاری می کردم و سعی می کردم که اون بچه رو هر طوری میتونم سخت کنم، چون میدونستم این مرد آدمی نیست که بتونه بعدها پدر خوبی باشه و برای بچهش پدری کنه. واقعا مردی نبود که لیاقت بچه داری رو داشته باشه. زندگی من زندگی نبود که بتونم اون بچه رو واردش کنم. خودم به سختی و بدبختی زندگی میکردم. زندگیم خیلی سخت بود و این بچه به بدبختیام اضافه می شد. بالاخره بعد از 7 ماه که متوجه شد که منم دیگه هر کاری کرده بودم و اون بچه سقط نشده بود، فقط یه روز به هم گفت مطمئنی بارداری؟ گفتم آره، ولی اصلا هیچ حرفی نزد و براش مهم نبود. اون زمان گذشت و چند هفته بعد یه روز که سر کارم بودم دیدم خیلی حالم بده. اصلا نمیتونم روی پاهام بایستم. رفتم از صاحب کارم مرخصی گرفتم و خودم تنهایی رفتم بیمارستان. اونجا که رسیدم دکتر پرسید مطمئنی 9 ماهته؟ گفتم بله، باید 9 ماه هم باشه. دکتر پرسید تو این 9 ماه اصلا دکتر نرفتی؟ گفتم نه.
وقتی دکتر متوجه شد که من اصلا نمیدونم وقت زایمانم هست یا نه، اول معاینم کرد و بعد فرستادم سونوگرافی. بعد گفت درسته موقع زایمانته. اون روز تو بیمارستان با تمام وجودم بیکسی و تنهایی رو حس کردم. هر کسی می اومد بیمارستان برای زایمان، هم شوهرش بود هم خانوادهش، براش گل و شیرینی می آوردن. ولی من با اون زندگی که داشتم خودم تک و تنها رفته بودم برای زایمانم. همینطور که تو خودم بودم و قصه بیکسی رو می خوردم، پیش خودم گفتم وقتی که زایمان کردم به دکتر و پرستارا میگم من این بچه رو نمیخوام. این بچه رو ببرن و به هر کسی میخواد بدن. هر جا میخوان ببرنش. اون شب تا صبح من درد کشیدم. صبح روز بعد بچم به دنیا اومد. وقتی که بچه به دنیا اومد، همین که دکتر خواست بده بغلم که ببینمش، به دکتر گفتم دکتر سالمه؟ گفت آره سالمه دخترم، بیا بغلش کن میبینی سالمه. تا اومد بچه رو بذاره تو بغلم گفتم دکتر من بغلش نمی کنم، من اصلا اینو نمیخوام، فقط همین که سالمه کافیه. دکتر به پرستارا گفت تخت بچه رو بذارین کنار تخت مادرش. یکم که بگذره و نگاهش کنه مهرش به دلش میافته. اونا هم تخت بچه رو گذاشتن کنارم. من اصلا اون طرف تخت بچه نگاه هم نمی کردم. به پرستارا و دکتر گفتم من این بچه رو نمیخوام. به کسی میخواین بدین بدین، بهزیستی میخواین بفرستین بفرستین، هر کاری میخواین بکنین، بیاین من امضاشم بهتون میدم. اون روز گذشت و فردا صبح نزدیک ظهر بود که تازه شوهرم اومد. وقتی اومد بهش گفتم من این بچه رو نمیخوام. این بچه تو زندگی عذاب دوباره است برام. همینطور که بغض کرده بودم و بی اختیار اشکام سرازیر شده بود، یه لحظه دیدم از دور یه چهره آشنا داره به سمتم میاد. وقتی اومد جلوتر دیدم خانم صفایی همکار مادرمه. منو دید و تعجب کرد. گفت یلدا اینجا چی کار میکنی؟ چرا تنهایی؟ گفتم یه مرتبه دردم گرفت، اومدم زایمان کردم. شما اینجا چی کار میکنی؟ اونم گفت شوهر من به خاطر شغلش اینجا انتقالی گرفته، منم مجبور شدم باهاش اومدم. بعدم گفت یلدا راستشو بگو، تویی که تو بیمارستان پیچیده یه دختر جوونه که بچه اولشه ولی بچهشو نمیخواد. گفتم آره. گفت باشه عیبی نداره، من بچه‌تو میبرم، دیگه هم نمیارم حتی روشو ببینی. ولی الان این بچه خیلی گرسنه است، داره بیتابی میکنه، قندش افتاده، تو فقط یه شیر بهش بده بعد بده من ببرمش. منم که دیدم چاره ای ندارم با اکراه بچه رو بغل کردم و بهش شیر دادم. که اون لحظه شیر دادم به بچه همانا و دیگه از اون لحظه هیچ کس نتونست اون بچه رو حتی از تو بغلم جدا کنه. دیگه همه زندگیم و امیدم شده بود پسرم. حتی من که قبل از باردار شدنم همش به فکر این بودم که چطوری خودم رو از این زندگی راحت کنم و دست به هر کاری می زدم. حالا دیگه فقط دلم میخواست که زنده بمونم و زندگی کنم و بچم رو بزرگ کنم. دوباره بعد از به دنیا اومدن پسرم همون افکار شوهرم شروع شده بود. دوباره همون پیشنهادها، دوباره همون کتکا که همش میگفت اگه به حرف من گوش کرده بودی الان داشتیم راحت زندگی میکردیم، زندگیمون به این سختی نبود. الان خرج این بچه رو کی میخواد بده؟ من که دیدم دوباره رفتاراشو شروع کرده و هیچ فایده ای نداره، گفتم ببین اگه بهونت خرج من و این بچه است من اصلا ازت طلاق میگیرم. اونم که اصلا من و بچه براش مهم نبودیم گفت باشه ولی خودت برو درخواست طلاق بده. من سر در نمی آوردم که چرا به هم میگه خودت برو درخواست طلاق بده.
ولی خودش چون 2 زن قبل از من طلاق داده بود میدونست زنی که خودش بره و درخواست طلاق بده مهریه بهش تعلق نمیگیره. تازه گاهی هم باید یه چیزی هم بده به شوهرش تا راضی بشه که طلاقش بده. گفتم فرقی نمیکنه، فردا میرم و درخواست میدم. گفت من توافقی هم بخوایی حرفی ندارم، طلاقت میدم، فقط درخواست اولو تو بده. من روز بعد بچه‌مو بغل کردم و رفتم درخواست طلاقمو دادم. اون روز که رفتم درخواست طلاق دادم، روز بعد که رفتیم پیش قاضی، وقتی قاضی منو با بچه تو بغلمو دید و اون مردم دید، سریع گفت باشه، فقط یه داور بیارید که من طلاقتونو بنویسم. من که کسی رو نداشتم به قاضی گفتم آقای قاضی من هیچ کسی رو ندارم اینجا. قاضی گفت عیب نداره. رو به منشیش کرد و گفت تو برو داور این خانم شو. شوهرم هم رفت تو کوچه یه پولی به یه آقایی داد که اونم اومد داور شوهرم شد. 2 کاغذ گذاشت جا قاضی جلوی ما که هر دومون امضا کردیم. قاضی گفت فردا بیایید برای طلاق. باورتون نمیشه، انگاری که طلاق منو جلو انجام داده بودن، چون قبلا شنیده بودم که یه مدت طول میکشه تا درخواست بدی و طلاقت ثبت بشه، ولی من از روزی که درخواست طلاقمو دادم تا طلاقم ثبت شد 3 روز بیشتر طول نکشید. روزی که طلاق گرفتم درست 20 بهمن وسط زمستون بود. از اونجا اومدم تو خونه که یه سری وسایل برا پسرم بردارم. وسایل پسرمو که برداشتم رفتم سر پولایی که تو اون مدت کار کرده بودم و پسنداز کرده بودم که بخواستم اونا رو بردارم و به سمت شهرستانمون برم. شوهرم تا دید من به سمت پولا رفتم یه دفعه به سمتم حمله کرد. پولا رو برای چی میخوایی برداری؟ گفتم پولای خودمه، میخوام بردارم. من دارم با یه بچه از اینجا میرم، میخوام برم شهرستانمون، باید یکم پول همراه هم باشه که پول ماشین داشته باشم بدم. یکم چپ چپ نگام کرد، با دستش گذاشت وسط سینم و هلم داد عقب. گفت برو عقب، خودم بهت میدم. بعد رفت یکم از اون پولا برداشت که فقط به اندازه همون پول ماشین تا شهرستانمون بود. پرت کرد تو سینم و گفت بردار و گورتو گم کن. منم اون پولو برداشتم. بچم که دیگه 5 ماهش شده بود و گرفتم تو بغلم و از خونه زدم بیرون. وقتی از خونه اومدم بیرون پولا رو که نگاه کردم گفتم با این پول که من نمیتونم برم حتی یه مسافرخونه و یه شب بخوابم. خونه مادرمم که نمیتونم برگردم و مادرم ازم حمایت نمیکنه. با خودم گفتم اون زمان که من سن و سالی نداشتم و هنوز بچه بودم منو دادن به این پیرمرد که حتی به خودشون زحمت ندادن که برن یه تحقیق کنن ببینن کیه و چه کار است و منو از سر خودشون باز کردن. حالا که دیگه یه زن متعلقه شدم با یه بچه که اصلا از در خونه راه هم نمیدن. همینطور که دلم شکسته بود و به بیکسی و تنهایی با یه بچه 5 ماهه تو شهر غریب راه میرفتم سرمو گرفتم بالا و گفتم خدایا گناه من اینه که نخواستم راه کج برم، نخواستم گناه کنم، پس تو دستمو بگیر و کمکم کن. تا حرفم تموم شد هنوز چند قدمی نرفته بودم که دیدم یه ماشین جلوم ترمز کرد. یه خانم و آقایی بودن که ازم سوال کردن آدرس خانه سالمندان به ما دادن که تو این خیابونه، شما میدونی کجاست؟ تا اومدم که بهشون بگم نه، یه مرتبه انگار یکی گذاشت تو دهنم که بگم منم دارم میرم به همون آدرس، منم ببرید. اول که گفتم قبول نکردن، ولی وقتی دیدن هوا خیلی سرده و منم یه بچه کوچیک تو بغلمه گفتن باشه بیا بالا، اشکالی نداره، ما که داریم این راهو میریم تو هم بیا سوار ماشین شو. سوار شدم و رفتیم دم در اون آسایشگاه و پیاده شدم.
یه سره رفتم تو اتاق رئیس و همه جریان رو براش گفتم من تازه جدا شدم، اینم بچمه. همین امشب و چند ساعت پیش از خونه شوهرم اومدم بیرون. هیچ جایی رو برای رفتن ندارم. هیچ کسی رم تو این شهر غریب ندارم. منم و این بچه. اگه شما اجازه بدین من چند وقتی اینجا بمونم هر کاری که بگین انجام میدم و هیچ حقوقی هم نمیخوام. هر کاری بگین میکنم که فقط اجازه بدین یه سقفی بالا سر خودم و بچم باشه. گفت خانم من مسئولیت دارم، نمیتونم این کار رو بکنم. اینجا برای سالمندان خصوصیه. شما بچه داری، سر و صدا میکنه، اعصاب سالمندان رو به هم میریزه. من نمیتونم این کار رو بکنم. ولی حالا امشب بی موقع است. میخوای امشب و اینجا بمون ولی فردا صبح زود باید بری. گفتم نه آقا، این یه شب فایده ای نداره. خدای منم بزرگه، منم میرم. خدا حافظ. بعد که از اونجا ناامید شده بودم و اشکام سرازیر شده بود به سمت در خروجی رفتم. دیدم پشت سرم یه آقایی داره صدام میکنه. خانم برگردین، مدیریت با شما کار داره. من که با یه امیدی تو دلم روشن شده بود و حس کردم خدام صدامو شنیده، برگشتم تو اتاق مدیر. آقای مدیر به هم گفت ببین خانم، من فعلا به شما هیچ قولی نمیدم، ولی شما یه چند روز اینجا بمون ببینیم بچت سر و صدا میکنه یا نه، سالمندا اعتراض میکنن یا نه. فعلا چند روز بمون و به ما کمک کن تا بعد. اون شب یه اتاق به هم دادن و من اونجا موندم. چون پسرم پسر ساکتی بود و سر و صدایی نداشت، قبول کردن که همونجا بمونم. موندن اون شب من همانا و 3 سال تو خونه سالمندان زندگی کردن همان. صبح که بیدار می شدم هر روز یه سری کار به عهدم بود که سعی می کردم با جون و دل انجامشون بدم که ازم راضی باشن. از اونجایی که خدا میخواست خانم و آقایون سالمندم از پسرم خوششون اومده بود و دوستش داشتن و باهاش بازی میکردن. یه مدت که گذشت تصمیم گرفتم دوباره درسم رو ادامه بدم. یه روز رفتم یه سری از کتابای درسی رو گرفتم و لابلای کارا و بچه داریم درسمم میخوندم. اون زمان یه آقای دکتری بود که هر چند روز یک بار می اومد و سالمندا رو ویزیت میکرد. یه روز که اومده بود من داشتم کتاب میخوندم. ازم پرسید خانم درس میخونین؟ مدرسه میری؟ گفتم نه آقای دکتر، من نه وقتشو دارم که درس بخونم و مدرسه برم، نه پولشو دارم. اینجا کار میکنم و در قبالش اجازه دادن که من و بچم یه سقفی بالا سرمون باشه. اون روز آقای دکتر یکم نگام کرد ولی هیچ حرفی نزد و رفت. دفعه بعد که اومد صدام کرد و گفت ببین خانم، من میخوام برم خارج از کشور زندگی کنم، ولی یه پدر و مادر سال خورده دارم که دلم نمیخواد بیارمشون اینجا. دلم میخواد خونه خودشون راحت زندگی کنن، فقط یکی مراقبشون باشه. بعدم گفت تو بیا مراقب پدر و مادرم باش، همونجا زندگی کن. شرط منم اینه که بری و درستم ادامه بدی. منم که آرزوم بود درسم رو ادامه بدم خیلی خوشحال شدم. کلی ازش تشکر کردم. انقدر خوشحال بودم که هم بچم میتونه یه جای خوب زندگی کنه، هم خودم میتونم درسم رو ادامه بدم و شاید به یه جای بهتری برسم. آقای دکتر قرار گذاشت هر ماه یه مبلغم به هم حقوق بده. چند روز بعد وسایلم رو جمع کردم و به آدرسی که دکتر داده بود رفتم. وقتی که رفتم دیدم پدر و مادر آقای دکتر خیلی سر حال و سلامتن. تازه متوجه شدم که اصلا اونا احتیاج به پرستار ندارن. منو برای پرستاری لازم نداشتن. خودشون کارای خودشون رو انجام میدادن و همینجوره از پس خودشون بر می اومدن.
از اون به بعد حتی یه جورایی شده بود که انگاری اونا شده بودن پرستار من و پسرم. هر روز پسر منو نگه می داشتن و من می رفتم مدرسه و درسمو می خوندم. چند سالی به همین منوال گذشت و من درسمو ادامه دادم. دانشگاه شرکت کردم و قبول شدم. تمام اون سالها من و پسرمو حمایت می کردن. اون زمان دلم میخواست رشته وکالت بخونم، ولی خب اگر میخواستم وکالت بخونم 4 سال تموم باید درس میخوندم تا بتونم وکیل بشم. اون موقع مجبور بودم 4 سال دیگه به حوال گردن اون خانواده باشم. همینطور که پولشم نداشتم. به خاطر همین به همون رشته حسابداری قانع شدم. تو تمام این سالها هر ماه حقوق می گرفتم. این حقوقی هم که تمام این سالها بهم میدادن رو پس انداز کرده بودم. تمام خرج من و پسرم با پدر و مادر آقای دکتر بود. با پس اندازم رفتم یه خونه کوچیک خریدم. بعدم رفتم تو یه شرکت و مشغول به کار شدم و حسابدار شدم. کار و حقوقم خیلی خوب بود. پسرم هم که زیر دست و با تربیت پدر و مادر آقای دکتر بزرگ شده بود خیلی پسر مؤدب و مهربونی بود. الان رابطه من و پسرم با هم خیلی خوبه و پسرم خیلی به من احترام میذاره. من تمام این سالها از وقتی که عقد کرده بودم و از خونه مادرم جدا شده بودم دیگه خانواده‌مو رو ندیده بودم، چون من که راهی برای برگشت نداشتم. اونام که حتی وقتی شنیده بودن من از شوهرم جدا شدم حتی نیومده بودن سراغی ازم بگیرن. چند وقتی که گذشت یه روز تصمیم گرفتم برم و به مادرم سر بزنم. دست پسرم رو گرفتم و رفتم شهرستانمون. وقتی که رسیدم متوجه شدم که مادرم اینا خونه‌شون رو عوض کردن. آدرسی ازشون نداشتم ولی آدرس عمومو داشتم. رفتم خونه عموم، به اونا گفتم و اونا منو بردن به آدرس خونه مادرم. مادر و خواهر و برادرام وقتی که منو دیدن جا خوردن، چون تمام این سالها فکر کرده بودن که من تو تهران و تو شهر غریب معتاد و کارتون خواب شدم. وقتی که دیدن تمام این سالها من تلاش کردم و درس خوندم و مدرک حسابداریمو گرفتم و حقوق خوبی دارم، حالام با یه پسر دستگل برگشتم پیششون. مادرم که مشخص بود تو این سالها خیلی از اقواممون سرکوب شنیده بود، یکم که نشستیم و از اتفاقای این چند سال براشون تعریف کردم رو به خواهر و برادرام کرد و زد زیر گریه. گفت دیدین حالا؟ دیدین بالاخره؟ حالا دیگه دست از سر من بردارین و برین خفشین. منم که این حرفا رو شنیدم کلی به خودم افتخار کردم که اگر تمام این سالها خودم و پسرم سختی کشیدیم ولی حالا هم دیگه خودم افتخار میکنم به خودم و هم مادرم به هم افتخار میکنه و باعث سرافرازی شدم. الانم دیگه تصمیم به ازدواج مجدد ندارم، یعنی یه جورایی طاقتشو ندارم که دوباره از صفر شروع کنم. از مجرد بودنم خوشحالم. خدا رو شکر پسر خیلی خوب و موفقی هم دارم. پسرم هم کار میکنه، حقوق خیلی خوبی داره و نیازی به حقوق منم نداره. سالهاست که روی پای خودشه و الانم هم من هم پسرم هر دو از زندگیمون راضی هستیم. من تصمیم گرفتم سرگذشتم و با دوستان به اشتراک بذارم که روی سخنم بیشتر با خانواده هاشونه. ازتون خواهش میکنم با بچه هاتون این کارا رو نکنین. بذارین خودشون برای زندگی و سرنوشتشون تصمیم بگیرن و انتخاب کنن. حتی اگر اشتباه هم انتخاب کنن بازم بذارین خودشون انتخاب اشتباه کنن. راهنماییشون بکنین ولی بذارین تصمیم نهایی رو خودشون بگیرن. من چون خودم زجر کشیدم این حرفا رو میزنم،
چون مادر من این کار رو با من کرد که من تو سن خیلی کم داد به مردی که جای پدر بزرگم بود و منو تباه کرد. هم زندگی خودم هم بچم. همش دعا میکنم به اون آقای دکتر و پدر و مادرش که انگار خدا این فرشته ها رو به پاس نکردن اون گناهی که شوهرم ازم میخواست و نکردم سر راه هم قرار داد. پسر من تو این سالها اصلا پدرشو ندیده. فقط میدونه یه پدری داره و پدرش هنوز زنده است. چون نه پدرش تو این سالها اومده و سراغی از پسرش گرفته که البته من نمیخواستم که بیاد سراغی بگیره و نه ما سراغی از اون گرفتیم و هیچ خبری از هم نداریم. با تشکر از دوست عزیزمون یلدا خانم عزیز و خدا رو شکر که زندگیشون بر وفق مرادشونه و خیلی راضی دارن با پسرشون زندگی میکنن و در کنار هم زندگی خوب و خوشبختی دارن و با تشکر از شما عزیزان که امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. اگر شما هم به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش رو فعال کنین تا هر وقت سرگذشت جدیدی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما عزیزان اطلاع داده شود. اگر هم دوست دارین سرگذشت و تجربه زندگی خودتون رو با بقیه دوستان به اشتراک